أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. با ألف زبر با، با واو پیش بو، با یا زیر بی، با بو بی. تا ألف زبر تا، تا واو پیش تو، تا یا زیر تی، تا تو تی. سا ألف زبر سا، سا واو پیش سو، سا یا زیر سی، سا سو سی. حا ألف زبر حا، حا واو پیش حو، حا یا زیر حی، حا حو حی. خا ألف زبر خا، خا واو پیش خو، خا یا زیر خی، خا خو خی. را ألف زبر را، را واو پیش رو، را یا زیر ری، را رو ری.